با سلام خدمت همه شما دوستان عزیزم. امیدوارم که هر کجا که هستید خوب، سلامت و تندرست باشید. خیلی ممنون که بازم ما رو انتخاب کردید برای تماشا. امیدوارم که ویدئوهایی که قبلا براتون توی پیج آپلود کردم ازش نهایت استفاده رو برده باشید و منتظر ویدئوهای خیلی خوب ما باشید که بتونه بهترین کمک برای شما تو راه مهاجرت باشه. ازتون خواهش دارم که پیج ما رو سابسکرایب کنید اگه تا الان سابسکرایب نکردید. یه زنگوله کنارش هست، امیدوارم که اون زنگوله رو بزنید که هر موقع ما ویدئویی آپلود کردیم شما اولین نفر باشید که مطلع میشید. عذرخواهی میکنم. خب امروز میخوایم در مورد یکی از مهمترین مواردی که مطمئنا برای همه شما دوستان عزیز پیش خواهد آمد تو طول مهاجرت صحبت کنیم و اونم making friends هست، یعنی ایجاد ارتباط دوستی یا ایجاد دوستی. خب ببینید دوستان، وقتی شما وارد کانادا میشید به منظور اینه که شما تمام دوستان، آشنایان، مکانها، نمیدونم جاهایی که بهش خوب پیدا کرده بودید، مکانهای تفریحی، چیزایی که براتون آشنا بود و ترک کردید و وارد کانادا شدید. حالا افراد میتونن خانواده باشن، آشنایان باشن، دوستان باشن، مکانهای تفریحی میتونه رستوران باشه، آخر هفته های پلنی میذاشتید با دوستان میرفتید بیرون. میخوام بهتون بگم که دور و برتون براتون آشنا بود که خب وقتی مثلا بهتون میگن که خب ما میخوایم بریم اصفهان، خب اصفهان این بغل گوشمونه، مثلا تهرانی، و براتون خیلی آشنا بود. مطمئنا وقتی که وارد کانادا میشید این آشناییت رو نسبت به مکان و اطرافتون، به آدمای اطرافتون نخواهید داشت و شما رو دچار یه گیجی، عصبانیت و شاید ناراحتی بکنه. ولی اصلا نگران نباشید. ببینید دوستان، شما وقتی که وارد میشید نیاز دارید که از صفر شروع کنید، از نو شروع کنید و همه چیز رو از صفر بسازید. خب مطمئنا برای اینکه شما بتونید وقتی که یه مشکلی براتون پیش میاد، به فرض مثلا شما نمیدونم بچه دارید، میخواید برید تا 2 ساعت جایی، توی ایران که بودید خب دخترتون و پسرتون بچه بود، میذاشتیش پیش مادرتون، پیش خواهرتون، پیش دوستتون، ولی وقتی میاد اینجا دیگه نمیتونید این کار رو انجام بدید شما، مگه اینکه حالا خانواده اینجا کنارتون باشن. خب شما باید احساس ناراحتی نکنید. خب شما از صفر شروع کردید، به کسی اطرافتون نیست. میخوام بهتون بگم که واسه این که از این سردرگمی رها بشید برای شروع نیاز دارید که شما یه سری ارتباطات جدید بسازید. حالا این ارتباط دوستی منظورم هستش. ارتباط دوستی مطمئنا ساختنش برای ماها خیلی آسون نیست، برای اینکه کسی رو پیدا کنیم که واقعا هم بتونه ما رو بفهمه، هم بتونه تو مواقعی که واقعا بهش نیاز داریم در دسترس باشه، توقع بیجا ازمون نداشته باشه و همچنین ما اینایی که دارم میگم دو طرف بس، مطمئنا یک طرفه نخواهد بود، بتونه کمک حالمون باشه، همدرد باشه، با وفا باشه. خب مطمئنا زمان میبره شما بتونید که چنین دوستی رو ایجاد کنید که تو طولانی مدت بتونه به شما اثبات کنه خب با وفا، نمیدونم شما رو فقط خالصانه به خاطر خودتون دوست داره و واقعا سخته. حالا توی ایران هم که ما بودیم خیلی سخت بود که بتونیم یه دوستی ایجاد کنیم که چندین سال مداوم و همیشگی باشه. مطمئنا دیگه حالا وقتی که شما وارد میشید و از کشورها و ملیت‌های مختلف اینجا خواهید دید یکم باز سخت‌تر از اون میشه. اما برای شروع وقتی که شما حالا به فرض میگیرید که شما میخوای که با یه کانادایی یا حالا یه ملیت دیگه ایجاد ارتباط انجام بدید، ارتباط دوستی میخوای برقرار کنید، ببینید ممکنه حالا یکی از مشکلاتی که احتمالاً براشون پیش میاد، حالا از این دست مشکلات زیاده که ما نمیتونیم به همش بپردازیم، یکیشو که خیلی حالا به ذهنم رسید براتون بگم. ممکنه وقتی که از شما میپرسه خب شما اهل کجایی و میگی که اهل ایرانم، اینجا به دنیا اومدم، شاید تو ذهنش
و از اخبار و از دور و بر شنیده باشه که خب ایران مسائلی رو داره تو طول روز که حالا به گوششون خواه ناخواه میرسه و تازه شما مثلا بهتون میگه خب مثلا یه سری ایده ها و نظراتی در مورد کشور شما بده که واقعا درست نیست و واقعا اونایی که به گوششون خورده شد تو اخبارا واقعا اشتباهاتی بوده که یا حالا شایعه بوده و اصلا در مورد ما و مردم ما این چنین نیست و حالا تازه شما باید بیای براشون توضیح بدید که نه اصلا اینطور نیست. اینایی که برای شما گفتن و ایران مثلا یه تمدن چند هزار ساله داره فلان اینطوریه، تاریخ و قدمت خیلی طولانی داره. خب ببینید برای شروع دوستی وقتی اولین پارتش اینطوری میشه خب مطمئنا شما رو دچار ناراحتی میکنه، خسته میشید که خب حالا تازه من باید این همه توضیح بدم. ولی اصلا میخوام راه حلی براتون بگم که احساس خستگی نداره. حالا شما اون امیدوارم که هیچ وقت اینطوری پیش نیاد، ولی حالا یه صحبتی کرده میشه، شما جوابش رو به درستی خواهید داد و اون سوء تفاهم برای اونم رفع خواهد شد. ببینید دوستان، بهترین راه برای ایجاد ارتباط دوستی ایجاد ارتباط تا میاد، البته این توصیه هم برای کسایی که حالا وارد شدن جدید و حالا تا میان یه سری خوب بگیرن با محیط اطراف، اینه که با نیو کامرایی که مثل خودشون، یعنی تازه واردینی که مثل خودشون، حالا از این کشور خودشون یا از کشورهای دیگه وارد کانادا شدن ارتباط بگیرن. اینجوری خیلی راحت‌تر میتونید بچه‌ها مشکلاتتون رو با هم دیگه به اشتراک بذارید، راه حل هاتون و تجربیاتتون رو از زندگی جدید میتونید به اشتراک بذارید و ببینید خب اونا چه تجربیاتی دارن که شما مثلا یه راه غلط اگه اونا رفتن شما اون راه رو نرید و بهترین راه رو انتخاب کنید. خب و اما نکته بعدی که میخوام در موردش صحبت کنم، میخوام بهتون بگم که don't give up، اصلا تسلیم نشید. من مطمئنم که شما میتونید و خواهید تونست که بهترین ارتباطات و بهترین دوستی ها رو ایجاد کنید. ناامید نشید و زمان میبره، یکم صبور باشید، تحمل کنید و مطمئنا طعمش رو خواهید چشید و امیدوارم که بهترین ها براتون تو این ایجاد ارتباط موردی که خیلی مهمه تو این بین که شما بتونید با دیگری و کامرها از کشورهای دیگه، مثلا کشور اسپانیا، مثلا کشور هند، نمیدونم چین، کره، خب همه اینا نیاز به یه بچه اشتراک دارن و اونم زبانه. ببین دوستان، این مهارت فوق العاده مهمه، امیدوارم که دست کم نگیرید. حتما یه ویدیو در مورد این گزینه خواهیم داشت، این مهارت خواهیم داشت. ببینید اگه زبانتون خوب باشه شما خیلی راحت میتونید وارد جامعه بشید، جامعه آغوشش رو به روی شما باز میکنه، خیلی راحت میتونید با بقیه دوست بشید، میتونید ایده هاتون، نظراتتون رو خیلی راحت به اشتراک بگذارید و این خیلی و اما شما این دوستی ها رو میتونید بچه‌ها کالا توی کتابخونه میرید، میتونید ازش استفاده کنید، ایجاد ارتباط کنید. میتونید توی استخری که میرید برای شنا، توی کلاس‌های ورزشی که میرید. و اما یه گزینه‌ای که خیلی مد نظر اینه که شما میدونید که قشر جوان خیلی راحت‌تر میتونه ایجاد ارتباط بکنه نسبت به کسایی که حالا یه خورده سنشون بالاتر وارد شدن، حالا یا درگیر خانواده و بچه‌ها هستن، درگیر بیزنسشون هستن و به نظرم انرژیشون هم کمتره. پس از لحاظ سنی خیلی به نظر من تاثیرگذار هست که این ایجاد ارتباط هرچی سن میره بالاتر مطمئنا سخت‌تر میشه. ولی برای شماهایی که جوان هستید، تازه وارد میشید، مطمئنا خیلی راحت تر خواهد بود و اصلا جای استرس و نگرانی نداره. خب اما بریم سراغ لیستی که براتون آماده کردیم و خیلی ها توصیهش کردن برای کسایی که شما دوستان عزیز یا حالا کسایی که جدید وارد کانادا شدن، میتونن از این مکانها واسه ایجاد این ارتباط دوستی بهترین استفاده رو ببرن. اولیش دوستان کلاس های زبان انگلیسی یا فرانسه است که دولت میذاره و خب حالا شماها میرید ازش استفاده میکنید، ثبت نام میکنید، واردش میشید. خیلی موثره، خیلی به نظر من یه سری نیازاتون رو میتونید راحت اونجا با ایجاد همین ارتباطات در از رفع بکنید. یه سری سوالاتی مطمئنا براتون تو بعد ورود پیش میاد، میتونید از بقیه دوستان کمک بگیرید. دومی مکانهای معنوی و مذهبی هست، مثل کلیسا، مثل مساجد، مثل معابد. سومیش کارهای داوطلبانه است که واقعا توی این لیست ما باید یه 10 تا ستاره بالاش بذاریم، اینقدر که مهمه. ببینید دوستان، کارهای داوطلبانه
هزار تا مزیت داره. حالا من نمیگم شما وقتی وارد شدید کل 8 ساعت روزتون رو برید کار داوطلبانه انجام بدید. حتما تو ویدئویی که در موردش خواهیم ساخت بهتون خواهیم گفت که اینطور نیست، ولی میخوام بهتون بگم حتی اگه هفته 2 ساعت هم اون کار رو انجام میدید، به نظر من میتونید خیلی ارتباطات قوی، محکم و مؤثر همیشگی توی این کارهای داوطلبانه ایجاد کنید. مطمئنا به دردتون خواهد خورد. سومیش آژانس های اسکان مهاجرین هست که مطمئنا تو سطح شهر وقتی میاد شما باهاش آشنا خواهید شد و میتونید ازش استفاده کنید. ببخشید چهارمیش بود مثل اینکه. گزینه بعدیش کتابخونه محله هست. کتابخونه های محلی خیلی به شما کمک میکنه. شما میتونید واسه روزهای ابتدایی واردش بشید. یه سری سایت ها دارن که حالا شما میتونید که یوزرهای رایگان بهتون میدن میسازید و خیلی جاها سایت هایی که حالا یه سری اشتراکایی دارن که پولی هستن شما میتونید اشتراکای رایگان ازشون استفاده کنید. البته میدونم برای کسایی که با پی آر میان رایگانه، ولی برای حالا همراه دانشجو یا دانشجو نمیدونم، ولی مطمئنا تحقیق خواهم کرد و اونا در موردش باهاتون صحبت خواهم کرد. کتابخونه محله پس گزینه خیلی خوبیه که میتونید برید ازش استفاده کنید. گزینه بعدی در اصل گروه های خودیاریه که بچه ها اینم گزینه خیلی خوبیه. ببینید گروه های خودیاری حالا یا به زبان انگلیسی صحبت میکنن یا اینکه به زبان‌های دیگه، مثلا زبان چینی مردم چین با هم دیگه، زبان فارسی مردم ایرانی، حالا زبان‌های دیگه. یکی از مزیت‌های گروه‌های خودیاری چیه؟ اینه که شما خیلی راحت میتونید تمام مشکلاتی که پیش رو دارید و یعنی پرابلم هایی که براتون توی شروع ورودتون به کانادا ایجاد شده رو بچه میتونید بگید و بقیه دوستان میتونن به شما کمک کنند و شما میتونید بهترین راه حل رو از بین راه حل هایی که ارائه میشه انتخاب کنید و واقعا خیلی تاثیر میذاره. خب امیدوارم که این ویدیو به دردتون خورده باشه، نهایت بهره و استفاده رو ازش ببرید. مطمئنا شما وقتی وارد بشید میتونید خیلی ارتباطات خوب بگیرید. امیدوارم که این دوستی ها براتون همیشگی باشه، لذتش رو ببرید، هیچ وقت از ایجادش پشیمون نشید، فقط چشماتون رو باز کنید و واقعا صادقانه جلو ببریدش و امیدوارم که لذت برده باشید از اطلاعاتی که توی این ویدیو خدمت شما عرض کردیم. خیلی ممنون و متشکرم که بازم ویدیو ما رو تماشا کردید. امیدوارم که روز و روزگار بر شما خوش باشه. مرسی.